میگفتم اسم من مردم میخواهند صبر کنند تا به مانند شیخ احمد دیدات شوند و بعدا شروع به دعوت کنند. هر مسلمان حداقل کلمه شهادت را میداند و سر انگشتت نگاه کن. از طریق علم و ساینس وجود الله سبحانه و تعالی را اثبات کردم. منتظر نباش که مثل این یا آن شوم بعد دعوت میکنم. نه، حداقل دهانت را باز کن و لحظه ای که دهانت را باز میکنی الله متعال تو را کمک میکنه. اصلا زبان تاجیکی زبان من است، لکن زبان روسی را در کشور روسیه یاد گرفتم. من میخوام که مثل یکی از علمای سلف شم، مثل امام احمد و بخاری و مسلم، چون آنها امامان بودند. اولین چیزی که در ترکیه یاد گرفتم عربی بود. از آن قرآن را در 1.5 سال کامل حفظ کردم الحمدلله. از آن ترکی را یاد گرفتم و حالا تلاش دارم که انگلیسی را بیاموزم و این بسیار مهم است برای من. را به حفظ صحیح بخاری امر کرد، در حالی که بخاری کتاب بزرگی است. از آن کتاب شیخ یحیی را حفظ کردم که احادیث بخاری و مسلم را یک جا کرده بود. در 6 ماه حفظ کردم الحمدلله. الحمدلله هر متنی را که یک بار میخوانمش و حفظ میکنم. از آن حفظ کتاب زواج السنن شیخ یحیی را آغاز کردم و در آن کتاب های ابو داوود، ترمذی، نسائی، ابن ماجه و دار می باشد و آن را در 4 ماه حفظ کردم. الفیه را در 1 ماه حفظ کردم. من برای هر دانش آموزی نصیحت می کنم که وقتشان را زیاد هدر ندهند، چرا که وقت قیمتی ترین چیز در زندگانی دنیا است. اگر 1 دقیقه وقتت را ضایع بکنی دیگر تمام دنیا را هم که بدهی نمیتوانی دوباره به دست آوری. وقت خیلی قیمتی است، پس نباید در چیزهای بیهوده مثل موبایل و بازی ها مصرف شود. نابغه جدید از تاجیکستان، این نوجوان که اسمش شیخ سعد است ماشاءالله حافظ قرآن کریم است و بسیار کتاب های احادیث را حفظ است و شما میدانید که دکتر صاحب ذاکر نایک الحمدلله یک دعوتگر موفق می باشد که قرآن عظیم الشان، انجیل، کتاب های هندوها و غیره کتاب های ادیان را حفظ کرده است و ماشاءالله احادیث شریف را نیز حفظ کرده است. و حالا من تو که اندک علم در مورد اسلام داریم، آیا می توانیم دعوت را شروع کنیم؟ جواب این را دکتر صاحب ذاکر نایک می دهد و بعدا ویدیوی شیخ سعد را تماشا می کنیم. اما قبل از تماشا این ویدیو را لایک و کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. But we Muslims, we have many excuses for not doing our job. Many Muslims come and tell me, Brother Zakir, our knowledge is very weak. Inshallah, one day when we get enough knowledge, we start doing dawah. ما مسلمانان بهانه‌های زیادی را میگوییم برای دعوت کردن. بسیاری از مسلمانان می آیند و به من می گویند برادر ذاکر، علم و دانش ما بسیار کم است. انشاءالله یک روزی که به اندازه کافی علم پیدا کردیم شروع به دعوت می کنیم. مردم می خواهند صبر کنند تا به مانند شیخ احمد دیدات شوند و بعدا شروع به دعوت کنند. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در کتاب صحیح البخاری جلد 4 حدیث شماره 3461 می فرماید دعوت را شروع کن حتی اگر یک آیه درباره اسلام میدونی، حتی اگر یک آیه در مورد اسلام بدونی. پیامبر محبوب ما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرموده است که شما آنچه را می‌دانید به درستی تبلیغ کنید و شرط آن این است که به درستی آن آیه را بدانید و وقتی که به درستی فهمیدید وظیفه شماست که آن را به دیگران برسانید. هر مسلمان حداقل کلمه شهادت را می‌داند، یعنی خدایی نیست جز الله و حضرت محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر اوست. حداقل برو و به دوستان غیر مسلمانت این را بگو که الله وجود دارد، یک خدا وجود دارد. اگر از تو بپرسد که او را به من از طریق علم اثبات کن، بیا و سخنرانی های من را در مورد اثبات الله سبحانه و تعالی از طریق علم تماشا کن و برایش این را بگو که به سر انگشتت نگاه کن. این 1400 سال قبل در قرآن کریم ذکر شده و حالا علم این را کشف کرده است.
و غیره دلایل دیگر هم است که شما می توانید با ویدیوهایم و کتابی که در آن اثبات کردم قرآن کریم حرفای الله سبحانه و تعالی است، حرفای خداوند متعال است و از طریق علم و ساینس وجود الله سبحانه و تعالی را اثبات کردم و می توانید مراجعه کنید، آن را حفظ کنید و برو جوابش را همین حالا بده. تو استاد یک جواب هستی که یک خدا وجود دارد